سلام به همه دوستان خوبم. امروز میخوایم یکی از غذاهای محبوب کانالم را، قابلی پلو ازبکی را دوباره آماده کنیم. باورم نمیشه که این ویدیو تقریبا 8 میلیون بازدید کننده دارد. چقدر خوشحالم که توانستیم به دنیا نشان بدهیم که غذاهای کشور ما چقدر خوشمزه و فوق العاده است. این واقعا باعث افتخار ماست. حالا که با شما حرف میزنم میخواهم همه چیز را بهتر توضیح بدهم. امیدوارم این دفعه بتوانیم حتی بهتر از دفعه قبل آماده نمایم. شاید باز هم بتوانیم به دنیا نشان بدهیم که غذاهای ما بی‌نظیر هستند. پس بیایید شروع کنیم. دیگ کازا مخصوص قابلی است و مزهش در این دیگ چند برابر می شود و اگر شما در دسترس ندارید می توانید از دیگر دیگ ها استفاده کنید. 180 تا 200 میلی لیتر روغن کنجد ضرورت داریم به این قابلی و باید به می اندازه روغن باشد. روغن را میگذارید داغ شود. 3 عدد پیاز متوسط را ریزه کرده بالایش اضافه میکنیم. پیاز را 1 تا 2 دقیقه سرخ میکنیم که کن نرم شود. در دنیای امروزی پختن غذا به عنوان یکی از مهمترین و جذابترین حرفه‌ها شناخته می شود. پس بیایید این هنر زیبا را با مهارت، عشق و حوصله‌مندی انجام دهیم تا نتیجه مطلوب باشد و همه لذت ببرند. 1 کیلو گوشت گوساله البته از قسمت گردن می باشد. گوشت استخوانی باید باشد چون گوشت استخواندار قابلی را مزه‌دار می سازد. البته گوشت شانه و گردن خیلی انتخاب عالی است در این غذا. 1 قاشق و نیم غذاخوری نمک بالایش اضافه میکنیم و تقریبا 7 دقیقه با نمک و پیاز سرخ میکنیم. یک قاشق چایخوری مصالح پلو را اضافه کرده 2-3 دقیقه با آن هم سرخ میکنیم چون این کار قابلی ما را خوشمزه بسازد. 5 گیلاس آب جوش اضافه میکنیم و باید آب جوش باشد. در غیر آن صورت گوشت سخت میماند و زود پخته نمیشود. چه 5 دقیقه پختن کنیم. نیم ساعت به حرارت زیاد و 15 دقیقه به حرارت کم. البته این گوشت به همین زمان پخته شده. با سرپوش پخته میکنیم که آب دیگ ما خشک شود. بعد از 45 دقیقه گوشت باید تقریبا 90% پخته شود که 10% دیگه زیر قابلی پخته نشود. زردک متوسط 4 عدد که به این شکل ریزه کردن. زیاد نازک ریزه نمی کنیم چون تا زیر قابلی آب می شود. زردک رو انبار می کنیم به این شکل. تو 250 گرم کشمش را شسته بالای زردک اضافه میکنیم. میگذاریم 1 تا 2 دقیقه بجوشد. سه گلاس برنج که تقریبا 600 گرم می باشد این را چندین بار شسته و با آب گرم پر نبودن تقریبا 3 ساعت. قبل از اینکه برنج را بالای زردک و کشمش علاوه میکنید چون آب برنج سخت شده این را دوباره با آب گرم آبکش میکنید. این کار کمک میکند که برنج ما زود بجوشد و قابلی ما عالی می آید.
2 گیلاس آب جوش بالای برنج علاوه کنیم و سگ‌پوش رو میگذاریم که زود بجوشد. ما میخواهیم برنج به طور یک نواح جوش بخوره. اگر جایی از که حرارت نمیرسه و میبینید برنج در اون قسمت درست نمیجوشه، برنج را با آرامی جابجا میکنیم و دیگ را حرکت میدیم کمی تا حرارت به همه جا برسه و برنج از هر طرف به طور یکسان بپزد. حالا برنج آماده است. 90% آبی را که اضافه کرده بودیم جذب کرده. برای اطمینان میتوانید این طور امتحان کنید. برنج میشکند اما کم سفت نباشد، آماده دم دادن نباشد. این وسیله روی برنج را سوراخ میکنیم که به این شکل حرارت از زیر دیگ بالا میآید و برنج ما خوب دم میگیرد. 1 قاشق چایخوری مصالحه پلو برای برنج اضافه میکنیم. پشت دیگ را با دستمال آشپزخانه میپوشانیم و بالای دیگ میگذاریم و منقل یا اجاق گازی هم دقیقاً به همین روش دم داده می شود. هیچ فرق ندارد. 5 دقیقه به حرارت زیاد میمونیم که تا خوب بخار بگیرد داخل دیگ. به این شکل میفهمیم که بخار کافی جمع شده، بخار از کنارهای دیگ بیرون میآید و همچنان دمدگی هم تر شده. حرارت را بسیار کم میسازیم و تقریبا نیم ساعت دم میدیم به حرارت کم. وقتی برنج را به دم گذاشتیم، سالاد یا سلاته را آماده میکنیم که مواد لازمش باندجار رومی کوچک، 1 عدد پیاز متوسط، گشنیز تازه و نعنای تازه، شوید یا شبت، جعفری یا خشک و کم نمک، آب لیمو. و پشت کفگیر چند بار روی برنج میزنیم. اگر برنج تکان خورد و لرزید، مطمئن نشویم یعنی خوب دم کشیده و آماده نوش جان کردن است. در وقت کشیدن برنج به غوری اول اطراف برنج را کم بالا میزنیم و بعد گوشت و زردک را با آرامی بالا می آوریم مثل ویدیو، اما همه چیز را سر و رو نمی کنیم. برنج را طوری روی هم نریزیم که نرم و پفکی بماند. سعی می کنیم به شکل کوه یا تپگک معلوم شود، چون این طور زیباتر به نظر می رسد.
وقت به آن است که چند تا پیام زیبا از ویدیوی قبلی را بخوانم. دوباره از همه کسانی که تماشا کردن و لایک کردن تشکر میکنم. خواهر عزیزم، از محبت و دعای زیبایتان بسیار خوشحال شدم. خداوند همیشه شما را خوشحال و سلامت داشته باشد. بسیار مهربان هستید. خیلی خوشحالم که این طرز پخت را انتظار داشتید. امیدوارم لذت ببرید. تشکر از محبتتان. امیدوارم خوب و خوش باشید. از لطف و پیام پر محبتتان قلباً سپاسگزارم. همیشه موفق و درخشان باشید. خیلی ممنون از لطف و پیام زیبایتان. خوشحالم که برنامه‌های من مورد توجه شما قرار گرفته است. پیشنهادتان را با دقت در نظر می‌گیرم و سعی می‌کنم همیشه بهتر و جذاب‌تر تقدیم نمایم. سپاس فراوان و منتظر همراهی‌های بعدی شما هستم. Thank you so much for your sweet words. Your constant support means so much to me. Wishing you a day full of happiness and blessings. امیدوارم خوب و خوش باشید. از لطف و پیام پر محبتتان سپاسگزارم. همیشه موفق و درخشان باشید. تشکر فراوان از همه شما عزیزانی که همراه من بودید. لطفاً لایک کنید، سابسکرایب کنید، کامنت بگذارید و ویدیوها را با دوستانتان به اشتراک بگذارید. بعد از این که امتحان کردید خوشحال می شوم که کامنت بگذارید و تجربه تان را با ما در میان بگذارید. همان طوری که همیشه مواد لازم را به صندوقچه معلومات یا دسکریپشن باکس پیدا کرده می توانید. خدا حافظ و تا ویدیوی بعدی.